بسم الله الرحمن الرحیم. به چینل پرو اکسپرت خوش آمدید. چطور می توانیم برنامه اکسل را در پروگرام MS Word ارتباط یا لینک دهیم و یا اینکه برنامه اکسل را در داخل صفحه MS Word استفاده کنیم. خب این سوالی است که معمولا پرسیده میشه و واقعا که بخش مهم است که باید بدانیم. به خاطر از اینکه در صفحه ورد ما معادلات الجبری یا ریاضی را اجرا کرده نمیتونیم، از این خاطر بهتر است که ما از پروگرام اکسل استفاده کنیم. خب میریم عملی کار میکنیم. به خاطر عملی نمودن این برنامه اول صفحه پروگرام ورد به این شکل باز میکنیم. بعد میریم در قسمت انزرت. از قسمت انزرت اول برنامه را کار میکنیم داخل صفحه ورد اکسل چه قسم انزرت میکنیم یا داخل میسازیم. میریم بالای تیبل، از قسمت تیبل بالای سپریدشیت کلیک میکنیم. به شکل صفحه اکسل باز میشه. از اینجا میتونید که شما هم خرد سایزش کلانی یا خرد بسازید. خب من میرم اینجا یک تیبل ایجاد میکنم به شکل اینجا مثال نمبر میتم ده اینجا مثال آیتم میتم جنس ده اینجا پرایس میتم ده اینجا هم توتال نمبرز ببخشیم QTY میتیم یعنی کوانتیتی. اینجا یک شماره میتیم 2 را کلان میتیم تا پایین میسازیم به این شکل. اینجا جنس میتیم مثال پن، دیگه میتیم مثال پیپر مثال کامپیوتر، دیگه مثال رولر، نوتبوک، خب میایم اینجا قیمت میتیم مثال پن 20 روپه، پیپر یک دانش 10 روپه، کامپیوتر مثال 26,000 ببخشید، خط کش یک دانش 5 روپه و نوتبوک هم یک دانش 100 روپه. و این قسمت میبینید در قسمت کوانتیتی تعدادش مثال از این 2 دانه است، از این 3 دانه، از این 1 دانه، از این 2 دانه، 3 دانه، از این هم 7 دانه. این قسمت توتال میکنیم تمام از این را. درست است دوستان؟ توتال مساوی میدیم. درست است؟ این ضرب در تعداد، از این انتر میکنیم و این را بالاش کلیک میکنیم تا پایین کش میکنیم، پایین درگ میکنیم میشه. بعدا اگر خواسته باشه کدام بک‌گراند یا کالر رو برای بدیم. ببخشید حالی آماده شد. بعدا دی قسمت هم آلت امرای مساوی میگیریم، مجموعه عمومیش اینجا هم میتونیم شما چی کنیم بکشیم یا تمام زی کارا کنیم. بعد دی قسمت خالیگاه کلیک میکنیم، چند ثانیه منتظر می باشیم. همین صفحه ما رو ببینید دوستان داخل چی شد؟ داخل پروگرام ورد شد. اینجا پروگرام چی است؟ ورد است که داخل پروگرام ورد شد. اگر ما همین کار در پروگرام ورد کنیم قابل عملی شدن نیست، یعنی امکان نداره، چون معادلات ریاضیکی رو ما شما نمیتونیم در پروگرام ورد چی کنیم؟ عملی کنیم. از این خاطر ضرور است که از طریق انزرت بالای تیبل بیایم از این قسمت چی کنیم دوستان؟ اکسل سپریدشیت یعنی صفحه اکسل داخل پروگرام ورد خود بسازیم. مثلا اگر میخواهید ادیت کنی بالای از دبل کلیک کنی
دوباره در صفحه اکسل باز میشه. از اینجا میتونی شما اکسل کنید. مثلا ما اینو منظم میکنیم یک ذره به شکل اینو به شکل بولد میسازم دیگه. هر تغییرات که شما خواسته باشی، حالا اگر بخوای سایزشون مثال چند نمبر کلام بسازی میتونی، مشکل نیست. درست است دوستان؟ این طریقه چی بود که داخل صفحه خود پروگرام اکسل چه قسم کار کنیم و چه قسم بیاریم. من در بخش دوم خود که عبارت از لینک است، یک برنامه چه قسم لینک میگیم. بالای انزر قسمت انزر بالای لینک کلیک میکنیم. بالای لینک کلیک کردی دی قسمت موقعیتش میگه که امو پروگرام اکسل که شما لینک میکنید در کجا موقعیت داره. میم دی قسمت دراپ لیست میگه. از اینجا مثال ما در پروگرام اکسل در امو داکومنت امو صفحه سپریدشیت که میخوایم ارتباط دهم در دسکتاپ از بالاش کلیک میکنم. از این قسمت پایین میم اینجا میبینیم لیست که در کجا هست. دوستان سپریدشیت اوکی. به این شکل صفحه چی میشه؟ ظاهر میشه. اما به شکل چی؟ یک لینک. کنترل پرس میگیرم، دبل کلیک میکنم، صفحه اکسل اتومات بر ما چی میشه؟ باز میشه. به شکل چند ثانیه منتظر میمونید. این صفحه اکسل است. اینجا مکمل پروگرام اکسل در دست ماست. اگر خواسته باشی ما این کار کرده میتونیم. در قسمت مثال میایم این قسمت یک تیبل ایجاد میکنیم. مثال به اون شکل که نمبر داشت، مثال آیتم بود دیگه، تعدادش بود، QTY بود، پرایز بود، توتال بود. درست است؟ اینجا مثال آیتم مثال پن بود دیگه، کامپیوتر بود، هر چیز دیگه که بود. از این تعدادش مثال 3 دانه بود، از این 2 دانه بود، قیمت از این بود دانه مثال در پزی بود مثال 45,000. و در این قسمت هم گفتیم که مساوی ایره ضرب در ازی میکنیم، انتر میکنیم، مساوی میشه و به شکل پایین میاییم بالای ازی هم آمده میشه. و یک دیزاین هم میتیم بولد میسازیم. از این قسمت رو وسط میاریمش. این قسمت یک رنگ میتیم، کنترل اس یا سیوش میکنیم. از این قسمت برنامه ما چی میکنیم؟ بسته میکنیم. حالا وقتی که کنترل دوباره دبل کلیک کنیم صفحه چی میشه؟ باز میشه. دوباره همون سیو شده، ما از استفاده کرده میتونیم. فقط فرقش چی بود که در لینک به شکل یک آیکن لینک میه، به شکل یک URL میه و شما میتونید که بالایش کلیک کنی و بالای خود پروگرام اکسل در محیط پروگرام اکسل مکمل کار کنی. اما در قسمت اکسل سپریدشیت که بود فقط در خود چی کار کرده میتونی؟ در خود اکسل کار کرده میتونی اما مکمل پروگرام با شما شو نمیکنی و نشان نمیده. این بود لینک برنامه اکسل. دوستان لطفا سابسکرایب چینل یوتیوب ما را فراموش نکنید. موفق باشید.